بسم الله الرحمن الرحیم. شنونده‌های عزیز، ما شما گرفتیم درس‌های سابقه خود خواندیم که درس‌های سابقه ما شما بود چی؟ A2G assessment بود. assessment بود که ما شما این خواندیم و همچنان علائم حیاتی بود که خواندیم. حالا ما شما درس جدید که داریم، درس جدید رو آغاز می‌کنیم و قبل از این بازم اصول درسی است که ما خودم معرفی کنم. در درس یافتیمونی دیگه موضوع ما و شما کس ابتدایی پیشبرد کمک‌های اولیه ابتدایی است. درس امروز ما و شما سه موضوع است. یک بریتینگ است. موضوع دوم ما و شما کس GCS است و موضوع سوم ما و شما کس head to tie assessment. حالا ما شما از بریتینگ آغاز میکنیم که از بریتینگ شروع میکنیم. بریتینگ چی معنی؟ یعنی تنفس کردن. بریتینگ یا تنفس کردن. ما شما برای حالت چند هم بریتینگ داریم. یکی بریتینگ نورمال داریم، یکی هم بریتینگ غیر نورمال داریم. بریتینگ نورمال چیست؟ بریتینگ نورمال عبارت از حالت رفته می شود که یک مریض یا یک شخص نورمال تنفس میکنه و تعداد تنفسش در کلمه از 8 تا 20 این چی است؟ تعداد یا کاهله از 15 تا 40 بیتس و از 25 تا 60 نیونیت. این چیز بریتینگ نورمال است که ما شما دیده میخواه. بریتینگ نورمال نیست که در محدوده نورمال باشه و بریتینگ غیر نورمال حالت رو گفته میشه که شخص تنفس میکنه با استثنای کسی که تنفسش یا آرش بلند است و مریض انتراکوستال اسپیس هم رو کمک میکنه. مثلا زمانی که مریض تنفس میکنه با تنفس از او ابدومین مریض و عضلات برای او کمک میکنه. زیرا چی میگن؟ بریتینگ نورمال یکی ابنورمال بریتینگ داریم ما شما. در ابنورمال بریتینگ چیست؟ اونمون چیزایی که در نورمال خوانیم یا غیر نورمال میباشه و دیگه بعد از این ما شما ساوند رو میخوانیم. بریتینگ ساوند بریتینگ در ساوند بریتینگ ما شما سه گونه نورمال داریم. اولش چیست؟ اولین بریتینگ چیست؟ وزیکولر بریتینگ چیست؟ نورمال است. یکی دیگه از کسی مثلا بریتینگ نورمال چیست؟ در نورمال بریتینگ از S1 تا S6 نورمال است که از یک تا S1 تا S6 ما شما تشکیل میکنیم و دیگر عملیه شهیر یا انسپایریشن از اکسپایریشن بیشتر است. انسپایریشن از اکسپایریشن بیشتر است. اکسپایریشن چیست؟ بیشتر. این یه سه گونه از ما شما داریم دیگه حالت نورمال و آوازهای این ساوند نورمال است. ساوند بریتینگ نورمال ساوند بریتینگ و ما شما غیر نورمال داریم. ابنورمال بریتینگ ساوند. این کدوم هست؟ یک استرایدور، دو کریکاز، سیومش ویزینگ استرایدور، کریکاز، ویزینگ. رانک های چهار تنفس غیر نورمال ما شما داریم و بعد از این تنفس مسئله بریتینگ تمام میشه و بریتینگ بازی و کدام مریض است شما اول باید ساوندهای نورمال بفهمید. زمانی که ساوندهای نورمال شما بفهمید که این چیزها هست مثلا
وزیکولار از وزیکولار حالت رو گفتن میشود که عملیه شقیق و زفیر هر دوشان همچنان درست صورت بگیرند. اسینک از 6 دیگه در 6 قسمت نایس دیده میشه. قسمت اولش در فاصله بین زوره ارک 2 قسمت دومش 34 قسمت چهارمش در 5 و 6 و همچنان دو طرف دیده میشه در دو طرف استرنوم یا چست ما شما میبینیم و شست هم میبینیم و اسپایریشن از اسپایریشن که چیز بیشتر است. و من الله توفیق باز ما شما میریم به مرحله GCS.